یحیی سنوار جانشین اسماعیل هنیه شد. هر دو از تروریست‌های بزرگ منطقه هستند. آنگونه که کشور اسرائیل وعده داده است آیا تا نابودی گروه تروریستی حماس پیش خواهد رفت و الان با این جانشینی مصممتر خواهد شد یا نه؟ جمهوری اسلامی در امنیتی ترین روز خود، یعنی در روز تألیف مسعود پوزیده، تحقیر شد. اسماعیل هنیه در خاک ایران که جمهوری اسلامی فعلا رأس امور مملکتداری در ایران است، به هلاکت رسید. آیا جمهوری اسلامی به کشور اسرائیل حمله خواهد کرد یا نه؟ این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. نوید، از سنوار چه اطلاعاتی داریم؟ چه چیزهایی میدونیم به غیر از این که میدونیم که تروریست و یکی از تروریست‌های بزرگ منطقه است؟ یحیی سنوار پیشتر به خاطر 5 مورد قتل، البته نه قتل اسرائیلیا بلکه قتل شهروندان ساکن غزه که مظنون به همکاری با سیستم‌های اطلاعاتی اسرائیل بودند، به 5 مورد حبس ابد محکوم شد. 5 موردی که دادگاه به طور قطعی ثابت کرده بود که اون مرتکب این امر شده. یحیی سنوار واحدی رو بعد از اون کودتای حماس و بر سر کار اومدن اون در باریکه غزه تشکیل داد، واحدی به نام نجد که تنها وظیفه اون کشتن ساکنان غزه بود که مظنون به همکاری با اسرائیل بودن. من میدونی اینجا نه عدالتی هست نه هیچی، فقط برای ظن به کاری تو جون تو از دست میدی. منو معذرت میخوام، یاد یه جوکی میندازه. روباهه داشته فرار میکرده از جنگل، خرسه میگه کجا داری میری؟ میگه مگه نفهمیدی کودتا شده، حکومت تازه، هر کیو که 3 تا بیضه داشته باشه میگیره بیضه‌اشو میکشه. بعد خرسه میگه خب تو که به خودت شک نداری چرا فرار میکنی؟ میگه نه، اینا اول میکشن بعد میشمرن. حالا شده قضیه حماس و فتح هم از این حرف مستثنا نیست. تا حالا بارها و بارها شاهد این بودیم که افرادی که بعداً بیگناهیشون ثابت شده به ظن همکاری با اسرائیل به فجیع‌ترین شکل‌ها کشته شدن. نمونه ای از عقاب‌های فتح رو داریم قبل از انعقاد قراردادهای اسلو که در یکی از باغ‌های کرانه باختری می‌گرفتن کسی رو که مظنون به همکاری اطلاعاتی با اسرائیل بود. معذرت میخوام، یک لوله با قطر شاید 7-8 سانت به مقعدش فرو میکردن و یک موش صحرایی گرسنه رو وارد این لوله میکردن و اون مرد نگونبخت از داخل خورده میشد و جان میداد به فجیع‌ترین شکل. اسرائیل متاسفانه با این جور افراد و با این قماش سر و کار داره. بیا برگردیم به صحبتمون درباره یحیی سنوار. در چارچوب معامله آزادسازی سرباز اسرائیلی گیلعاد شالیت که در ازای اون بیش از 1000 تروریست فلسطینی آزاد شدن، یحیی سنوار هم آزاد شد. به عنوان قهرمان در غزه از او استقبال کردند و از لحظه‌ای که آزاد شد ظاهراً او و محمد زیف که نام اصلیش محمد المصری هست شروع کردند به تقویت بنیه نظامی و افزایش سرعت حفاری‌های تونل‌های تهاجمی و زیرزمینی، هم برای حمله به اسرائیل هم برای قاچاق اسلحه از مصر به داخل باریکه غزه. نوید، در مورد اینکه تروریست هست خب آگاه هستیم، حتی تصاویری هم که از فرزند خردسالش اینور اونور منتشر شده، می‌بینیم که اسلحه دست فرزندش داده و عملا فرزندش رو هم با همون تفکرات تروریستی داره بزرگ میکنه و خب به هر حال هر کس داخل هر ظرفی، هر مظروفی بریزی شکل اون ظرف میشه. این افراد قاعدتاً تروریست و تروریست پرور هستن. الان با توجه به اینکه خب مخالف
اون آتش بس بوده، مخالف نمیدونم ادامه مذاکرات بوده. تصور میکنی آیا آینده‌ای برای مذاکرات و یا آتش بس با توجه به اینکه سنوار الان به این سمت رسیده میبینی یا نه؟ به باور من تأثیر آنچنانی نداره. همونطور که حذف کردن اسماعیل هنیه الان داره بیشتر و بیشتر روشن میشه، اثری در روند مذاکرات غیر مستقیم حماس با اسرائیل نداشت، چرا که شرایطی که حماس تا کنون و اونطور که در رسانه ها گزارش شده روی میز گذاشته، بسیاری از اونها برای اسرائیل غیر قابل قبول هست. اینکه در چارچوب آتش بس و یا حتی به قیمت توقف جنگ تنها بخشی از گروگانهای اسرائیلی آزاد بشن و نه همه اونها، این به معنای حکم مرگ و اعدام برای بقیه گروگانهایی که در چنگ حماس میمونن و دولت اسرائیل این امر رو نمیتونه بپذیره. اینکه یحیی سنوار به عنوان رئیس دفتر سیاسی حماس انتخاب شده، سالهاست که نه تنها اسرائیل بلکه دیگر کشورهای نسبتاً نرمال دنیا مثل آمریکا، انگلیس، فرانسه و آلمان شاخه سیاسی حماس رو هم مثل شاخه سیاسی حزب الله لبنان جزو گروه‌های تروریستی قرار دادن و تفاوتی بین شاخه سیاسی و شاخه نظامی قائل نمیشن. من از این افسوس میخورم که بسیاری از فارسی زبانان خارج نشین که بعضی از اونها به عنوان اساتید دانشگاه در سراسر جهان مشغول به کار هستند، همچنان طبل تفکیک بین بازوی سیاسی و شاخه نظامی حماس رو میکوبن. من چند وقت پیش مصاحبه داشتم، اسم نمیارم ولی هر کی بگرده میتونه پیدا بکنه، کسانی که حذف اسماعیل هنیه رو محکوم میکنن. و وقتی که من از اون آقای استاد پرسیدم که خب با این حساب وقتی که آمریکا ابوبکر بغدادی و اسامه بن لادن رو هم حذف کرده چون یک ترور فراسر زمینی بوده و فراقانونی بوده باید محکوم بشه، و تنها حرفی که اون داره به من بزنه اینه که نه، اونها کشتن اونها هیچ محکومیت رو به بار نداشت. خب بله، متوجهی محمد جان که استاندارد چیه؟ یعنی اگر کسی که تشنه به خون تو اگه بکشی، اگه صدای دنیا در بیاد، این امر محکومه و قبیحه، ولی اگر تو کسی رو بکشی و صدای کسی در نیاد، خیلی هم عالی، مملکت گل و بلبل و همین دیگه. چی دارم میگم؟ والا نگاه کن نوید، خب اصولا چپ، اصلاح طلب و اسلامگرا هیچ وقت نمیفهمه. اگر قرار بود بفهمن که این تفکرات رو نمیداشتن و میمدن کنار مابقی تفکراتی که در راستای سازش، در راستای سازماندهی و در راستای بازسازی جهان و منطقه است قرار می گرفتن، نه اینکه مقابل این تفکرات قرار بگیرن. من خودم خیلی وقتها خیلی از تفکرات رو اصلا نمیتونم بفهمم. اصلا نمیتونم بفهمم LGBTQ چرا باید حامی حماس باشه. حماس خواهان نابودی شماست، خواهان کشتن شماست. اصلا داخل اساسنامه‌اش هست که شما اصلا جزء آدمیزاد محسوب نمیشید، نجس هستید. اینجور تفکرات رو داره. بعد میان نمیدونم داخل گی پرادو و اینجور چیزا پرچم حماس و پرچم فلسطین و این چیزها رو میبرن بالا و ضد یهودی و ضد اسرائیل رفتار میکنن. دیگه به هر حال هر کس یه ظرفی داره. قرار نیست نسبت به بیشعوری آدم ها، یا بهتر بگم نسبت به بیشعوری چپ ها، نسبت به بیشعوری اصلاح طلب ها و اسلامگراها همیشه ما نقد داشته باشه. خب بیشعور دیگه، کاریش نمیشه کرد. قبل از که سال بعدی ما ازت بپرسم، لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن. از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت مالی بکنن. کسانی که از طریق پیپال میخوان کمک بکنن میتونن داخل اینستاگرام یا توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. مجله تصویری سینما رکس با حمایت های مالی شماست که میتونه تداوم داشته باشه. نوید، مشخص شد حرف و حدیث های خیلی زیادی در مورد به هلاکت رسیدن هنیه بود. مشخص شد آخر سر چی بوده؟ بمب بوده، موشک بوده، نمیدونم موشک هوا به زمین بوده، موشک زمین به هوا بوده؟ رسانه‌های اسرائیل چه واکنشی داشتن، چه چیزی رو گفتن؟ اینو بگو که بعد بریم سراغ جنگ احتمالی که بین جمهوری اسلامی و اسرائیل شروع خواهد شد. هنوز که هنوزه این نکته رو بگم قبل از که بگید. حالا اسرائیل که گردن نگرفته، ولی خب مشخصه همیشه کار تمیزی وقتی در جهان نسبت به
گروه‌های تروریستی یا سازمان‌های تروریستی یا دولت‌های تروریستی انجام میشه، مشخص کار اسرائیل اونقدر شیک و تمیز و خیلی مهندسی و خیلی مشتی و گوگلی قشنگ میزنه، مشخص کار اسرائیل. یه طوری زد جمهوری اسلامی رو که الان بعد از گذشت حدوداً 7 روز هنوز نفهمیده که از کجا خورده و چطور خورده. میشنوم. من یک نکته رو میخوام بگم. بر اساس گزارشی که پسر اسماعیل هنیه یعنی بر زبان اون نقل شده، انفجار باعث تکه تکه شدن نیمتنه راست فوقانی اون و پای راست اون شده. البته پسر اسماعیل هنیه در این گزارش خودش اشاره نکرده که تکلیف عضو شریف پدرش چی شده. آیا اون جون سالم به در برده در این انفجار یا اون هم تکه تکه شده؟ هنوز باید منتظر اخبار بود برای علاقه‌مندان و من جزو علاقه‌مندان عضو شریف آقای اسماعیل هنیه نیستم. فقط خواستم اینو شفاف سازی بکنم. در مورد چگونگی کشته شدنش حرف و حدیث زیاده. اگر به گفته های محسن سازگارا، من هیچ کاری به گرایش های سیاسی یا اهداف سیاسی آقای سازگارا ندارم، ولی به عنوان کسی که از مؤسسان سپاه پاسداران بوده و ظاهرا هنوز در داخل این نهاد منابعی داره که بهش خبر میدن، حرفاش شنیدنی است و باید بهش توجه کرد. اون چیزی که محسن سازگارا میگه اینه که یگانهای خنثی کردن بمب 1 ساعت 2 ساعت قبل از اینکه مهمان وارد همچین اتاقهایی و همچین اماکنی بشن اسکن میکنن، بررسی میکنن و امکان بمب گذاری در اقامتگاه اسماعیل هنیه رو رد کرده. چیزی که محسن سازگارا به دنبال اونه اینه که ظاهراً پهپادی با موشک‌های ضد تانک که هر کدوم از این موشک‌ها یک سر جنگی 7 کیلویی داره این حمله رو انجام داده. بر اساس گزارشی که من جای دیگه خوندم اینه که بعضیا صحبت از این کردن که قبل از انفجار صدای شکستن شیشه بود و اگر این گزارش درست باشه دقیقاً این طرز کار موشک ضد تانک و ضد زره، بدین معنا که اول زره رو داخلش میشه با اون فشاری که در اثر پرتاب اون ایجاد شده و اون سرعت و شتاب و بعداً در داخل خود هدف منفجر میشه. به هر روی هر طور که بوده سرشکستگی بزرگی که برای جمهوری اسلامی داشته و ماسمالی که جمهوری اسلامی ایران داره میکنه و نمیتونه این فضاحت و این آبروریزی امنیتی رو به هیچ وجهی روش به قول معروف سرپوش بذاره، ما هنوز مشغول لذت بردن از این خبر هستیم. بیش باد امیدوارم که نفر دومی که به این شکل یا شکل دیگه حذف میشه خود یحیی سنوار باشه. به باور من هیچ تفاوتی بین شاخه نظامی و شاخه سیاسی گروه‌های تروریستی نیست. درباره جنگ احتمالی اسرائیل خوشم میاد دیگه نوید عملاً که نه واقعاً بخشی از مجله تصویری سینما رکس، یکی از پایه‌های ثابت مجله تصویری سینما رکس دیگه، اصلا من نیازی نیست حرف بزنم، خودش میره جلو و سال بعدی منم میپرسه و این کار منو خیلی راحت میکنه. ولی گاهی بذار منم یکم صحبت کنم نوید تو بیان، گاهی بذار منم یکم حرف بزنم، منم یه توپو به منم بده، منم یکم پاسکاری بکنم. در مورد بحث آلت تناسلی حنینه که گفتی، ولی من منتظر نیستم ببینم سالمه یا نه، ولی خب حالا شیطنت‌های نوید توبیانه که همیشه وجود داره و قشنگی گفتگوهایی که با نوید میکنم اینه که هیچ وقت کسالتبار نیست، اتو کشیده نیست، خیلی راحت و خیلی کول میتونیم با یکدیگر بلند صحبت کنیم به طوری که شما هم بتونید بشنوید و از تحلیل‌های نوید آگاه بشید. نوید، الان جمهوری اسلامی تصور می‌کنه اصلا حمله خواهد کرد یا نه؟ چون در ساعت‌های گذشته برخی از رسانه‌های آمریکایی خبر دادن که کاخ سفید جمهوری اسلامی رو متقاعد کرده که حمله نکنه. آیا این اتفاق خواهد افتاد؟ جمهوری اسلامی آیا اگه باجی بگیره احتمال داره که کوتاه بیاد یا نه؟ و اصلا کلاً نظرت چیه و چه تحلیلی داری؟ به باور من از بس جمهوری اسلامی در بوق و کرنا کرده که ما جواب میدیم، اگر جواب نده در داخل خودش
اون ارازشه معدودی که هنوز وفادار به رژیم هستن، اونا ریزش خواهند کرد و دیگه رسما میشه گفت که حکومت هیچ پایگاه مردمی نداره. یعنی حتی اون 10% و 15% رو هم از دست میده. این که میزنه، به باور من میزنه. من آخه نوید نگاه کن، زدنش خب اگه مثل سری قبل خب عملا نتونست هیچ کاری بکنه، فقط میلیاردها دلار پول هزینه کرد، یعنی هزینه اون موشک ها و پهپادایی بود که شلیک کرد و هیچ کدومش هم هیچ ثمری نداشت، هیچ اتفاقی نیفتاد. حتی نتونست اثبات بکنه قدرت نظامی داره، چون نتونست هیچ، حتی 1% هم بنا به گفته برخی از تحلیلگران از جمله خودت که چندین مصاحبه با داشتم، اصلا هیچ موفقیت آمیز نبود، بیشتر سبب تمسخر در جهان بود و اینا. خب چه فایده ای داره؟ همون تو فایده ای رو داره که قبلا این آتیشبازی رو راه انداختن و بعدا در بوق و کرنا کردن که ما زدیم و اسرائیل جواب نداد. کارش متاسفانه بعضیا در داخل ایران انقدر اگر خوشبین باشیم ساده و اگر بدبین باشیم انقدر کودن هستن که حرفهای حکومت رو بخرن. شوربختانه حکومت هنوز حتی اگر 1 میلیون 2 میلیون و یا 3 میلیون نفر رو در نظر بگیریم هنوز حرفاش خریدار داره در ایران و با توجه به اشراف کاملی که بر مردم ایران متاسفانه داره در زمینه اطلاعاتی، نظامی و سرکوب و تبلیغات و تمام رسانه هایی که در بست در اختیارشه، این مردم، کسایی که بعضیاشون رسما اعتقاد مذهبی، دینی و ایدئولوژی به این حکومت دارن و بعضیا که برای حفظ منافع خودشون و اینکه نونی که میخونن رو در خون مردم ایران تیلیت میکنن و میخورن، در حال حاضر این امر ادامه داره. یک نکته رو من فقط میخوام، البته مربوط به سوال تو نیست، ولی من این رو به عنوان یک پژوهشگر مستقل وظیفه ملی خودم، چه به عنوان یک اسرائیلی و چه به عنوان یک ایرانی و ایرانی زاده، کسی که هنوز ایران رو وطن خودش میدونه و زادگاه خودش هست، این رو باید بگم. از من در رسانه‌های اسرائیلی صحبت کرده بودن، یعنی سوال کرده بودن که اسرائیل چی کار باید بکنه در برابر تهدیدهای جمهوری اسلامی و پاسخ من این بود که سر ما در تهران متاسفانه اگر جمهوری اسلامی نباشه دیگه منبعی نیست که نه هشت شعبی و نه حوثی ها و نه حزب الله لبنان و دیگر انگل ها رو تغذیه بکنه و برای این کار حمله نظامی، اسرائیل به تنهایی قادر به اجرای حمله نظامی که باعث سرنگونی حکومت بشه نیست. اسرائیل با مساحتی برابر با 20,000 کیلومتر نمیتونه با کشوری که 1,648,195 کیلومتر مربع مساحت داره به تنهایی، البته مقصود حکومته، ولی حکومتی که بر این مساحت متاسفانه سیطره داره و داره هر روز ایران رو ویرانتر و ویرانتر میکنه. کاری که من پیشنهاد کردم و اگر نخست وزیر حرف من رو گوش میکنه اینه که بشینه و کاری رو انجام بده که باعث اتحاد جناح‌های مختلف اپوزیسیون بشه. یعنی به شکل آروم و در خفا سران اپوزیسیون، چه جمهوری خواهان، چه مشروطه خواهان، چه پادشاهی خواهان، چه ملی گرایان، چه تمام کسانی که ایران و بقای ایران و ماندگاری ایران و ایرانی براشون مهمه، بشینه و نه به عنوان یک پدر خونده بلکه به عنوان کسی که بشینه و بگه عزیز من، شما اگر میخواید این حکومت رو سرنگون بکنید چاره‌ای ندارید بجز این که دور هم بشینید، عقلاتون رو سر هم ببندید، با متخصصان مشورت بکنید، از خودتون کارشناس و متخصص خلق کنید و انسانهای کارشناس و خلاق و متخصص ایرانی ما کم نداریم. بشینید عقلاتون رو سر هم بذارید و چاره‌ای بیاندیشید قبل از اینکه ایران به ویرانه تبدیل بشه. آخه نوید نگاه کن، نکته‌ای که داری میگی، اتحاد بخش عظیمی از کسانی که خودشون رو
اپوزیسیون میدانند، خواهان تجزیه ایران هستند، خواهان نمیدونم پیشبرد ایدئولوژی ها و تفکرات عربستان یا امریکا و اینها هستند که در تضاد با خواستهای مردم ایران، ملیگرایان. و جان محمد جان، من گفتم کسی که ایران و ایرانی آخه اون اتحاد رو داریم، همه کسانی که ایران نه اتحاد گفتم با کسانی بشینه و کسانی رو جمع کنه. خب در رأس این قضیه نکنید، در رأس این قضیه شاهزاده رضا پهلوی هست که سفری هم به اسرائیل پارسال داشتن، دیدارهای متعددی با مقامات اسرائیلی داشتن و کسانی که به ایران باور دارن، کسانی که ملیگرا هستن، جمهوری خواه هستن، اما یک پارچگی ایران براشون مهمه، چون ما جمهوری خواهایی هم داریم که شاهزاده رضا پهلوی رو تنها آلترناتیو برای سرنگونی میدونن. همه اون یعنی کسانی که به فردای ایران باور دارن و فردای ایران رو میخوان و یک پارچگی ایران رو میخوان، همه پشت سر شاهزاده رضا پهلوی هستند. در نتیجه اینجا یکم با اختلاف نظر دارم، صحبت تو میشنوم. قبل از اینکه پاسخ اگر کامنتی داری به صحبتم بدی، سوال آخرم را هم ازت میپرسم. در مسابقه قبلی که با داشتم بعد از یعنی فکر کنم چند ساعت بعد از به هلاکت رسیدن هنیه بود، گفتی که اگر پاسخ خواهد داد جمهوری اسلامی، اما پاسخ رو اگر درست یادم باشه گفتی که به واسطه نیابتی هاش این کار رو انجام خواهد داد. و اینا الان میبینیم که خامنه‌ای و عوامل خود جمهوری اسلامی دارن میگن که نه آقا، ما مستقیم خودمون میخوایم پاسخ بدیم و اینا. تحلیلت الان چیست؟ نه، دفعه پیشم مستقیم پاسخ دادن. موشک‌های بالستیک که شلیک شد از داخل خاک ایران بود، موشک‌هایی که در اختیار نیابتی ها نیست. اگر به خود رسانه‌های جمهوری اسلامی ما استناد بکنیم، موشک‌های خیبر شکن و قدر و عماد در اختیار نیروهای نیابتی قرار نداره و الان در حال حاضر فقط نیروی هوافضای سپاه هست که از اون استفاده میکنه. پیشتر گفته بودن که در عملیات به اصطلاح وعده صادق از این موشک‌ها به طرف خاک اسرائیل شلیک کرده بودن. باید منتظر شد و دید. قبلا هم در گزارش‌های پیشتر گفتم اگر جنگی رخ بده و اگر این جنگ تمام عیار بشه، اسرائیل همونطور که، و این رو من با درد و با اندوه میگم، همونطور که متفقین تنها با حزب نازی نجنگیدن و کشور آلمان رو هدف قرار دادن، متاسفانه اگر جنگ فراگیری رخ بده، کشور لبنان آسیب خواهد دید، کشور ایران به احتمال زیاد آسیب خواهد دید. یعنی جمهوری اسلامی ایران سعی میکنه منابع حیاتی، یعنی اسرائیل سعی میکنه منابع حیاتی جمهوری اسلامی رو هدف قرار بده. فکرشو بکن، چند تا میدان نفتی، گازی، پالایشگاه، صنایع پتروشیمی، صحبت از نیروگاه‌های برق نمی کنم، تمام اینها در یک جنگ تمام عیار میتونه یک هدف مشروع باشه. و وای به روزی که به خاطر ندانمکاری‌های جمهوری اسلامی نه تنها لبنان بلکه ایران ممکنه که 100-120 سال عقب برگرده. زنده باد. 1 دقیقه صحبت پایانی تو میشنوم. همین، امیدوارم که اون جنگی که الان سرخط تمام رسانه‌های اسرائیلی هست، جنگ احتمالی، محدود، هر چیزی که باشه، رخ نده. علت این که جمهوری اسلامی تا الان واکنششون نداده، شاید به خاطر اینکه هنوز دارن دنبال یک راه حلی میگردن که به قول خودشون نه سیخ بسوزه و نه کباب، طوری که هم بتونن به نوعی یک تصویر موجهی به ارازشی نشون بدن و از طرف دیگه این باعث واکنش سریع، قاطع و کوبنده اسرائیل نباشه. و کلاً هیچکی از جنگ خوشش نمیاد، ولی متاسفانه وقتی که جنگی باشه تر و خشک با هم میسوزن. امیدوارم که این اتفاق نیفته. جنگ بد است، جمهوری اسلامی از جنگ بدتر است. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که خارج از ایران هستن پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن. از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت مالی بکنن. کسانی که از طریق پیپال بخوان کمک کنن میتونن در توییتر یا اینستاگرام دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. و اما در پایان، ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران، بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه. ملت شریف ایران، امیدوارم همیشه صحیح
صحیح و سالم باشید و جنگ هیچ وقت در کشور ما رخ نده و جمهوری اسلامی هر چه زودتر گورش رو گم کنه و از خاک کشور ما بره. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.